امنیت دولت و جامعه را تامین کردن، مادر وطن را برابر جان خود دوست داشتن، آن را دلیرانه و جوانمردانه حمایت کردن و صادق بودن به ملت و دولت خود و مقدسات ملی، وظیفه جانی و قرض فرزندی هر یک افسر و سرباز، تمام خدمتچیان حربی قواهای مسلح، همه کارمندان مقامات حفظ حقوق کشور و هر یک فردی با ننگ و ناموس جامعه می باشد. تنها چون مناسبت، یعنی صداقت هر یکی ما به وطن و خلق تاجیکستان ما را از همه تهدید و خطرهای زمان معاصر امین نگاه می دارد.